صورت اکتیو در واقع مانع بشن از اینکه فکشون رو هم فشرده بشن. علامت اضطرابی هست، یعنی در واقع هیچ علت دیگه‌ای براش یافت نشد. و در ادامه این کلنچینگ ما دندانسایی شبانه رو داریم که بهش توس گرایندینگ یا براکسیزم گفته میشه دندانسایی. خب دندانسایی یه زمانی تصور میشد که به بیماری‌های جسمی مربوط هست. خیلی بررسی انجام شد که آیا توکسین فلان انگل اکسیور مربوط هست نیست، ولی همه بررسی ها نشون داد و گشتیم تکستبوک های عفونی و نلسون، ویلسون، اینا تکستبوک های اطفال و عفونی و اینها رو گشتیم بالا پایین کردیم. هیچ اویدنسی دال بر این که سم کرمک اکسیور ربطی به دندانسایی داشته باشه مستقیما یافت نشد. فقط یه مطلب باقی مونده، اگر شخص یه بیماری عفونی داشته باشه که باعث خارش بدن بشه، خصوصا خارش مقعد بشه، خود خارش مقعد اضطراب ایجاد میکنه. خب اینکه شخص نمیتونه بخوابه، باید دائما خودش رو بخارونه. بعد خارش مقعد در شب چون باعث اضطراب میشه، وقت اضطراب منشأ براکسیزم هست. منتها ربط مستقیمی بین هیچ بیماری عفونی انگلی و دندانسایی وجود نداره. این هم یه ژنتیکی داره و تنها فاکتور مؤثر روش هم در اصل تا جایی که معلومه اضطراب هست، نه هیچ چیز دیگری. در دندان پزشکی یه عاملی برای براکسیزم فرض کردن به اسم مل اوکلوژن یا جفت و جور نبودن فک بالا و پایین ممکنه تو درصد کمی، بسیار کمی از انواع در کیس های دندانسایی مسبب باشه. یعنی به صورت ناخودآگاه شخص داره تو خواب سعی میکنه که فک بالا و پایین رو با هم دیگه جفت و جور کنه. با این ساییدن در واقع سعی برای جفت کردن فک هست. منتها مل اوکلوژن بسیار نایابه. یعنی اونایی که مل اوکلوژن دارن معمولا دندانسایی ندارن و اونایی که دندانسایی دارن مل اوکلوژن ندارن. و چی دارن؟ اضطراب. یه نکته جالب هم تو روانپزشکی و داستان داروها وجود داره به این ترتیب که نایسترین داروهای ما در روانپزشکی گروه داروهای سروتونرژیک هستن، نه تنها دندانسایی رو درست نمی‌کنن معمولاً، بلکه ممکن تشدید هم بکنن. بنابراین ممکن شما اضطراب شخص رو از راه‌های دیگه درست کنید، یعنی از راه دادن دارو، ولی براکسیزم رو نتونید درست کنید، مجبور باشید که داروتون رو عوض کنید. داروهای مشهور روانپزشکی، داروهای جدید روانپزشکی براکسیزم رو درست نمی‌کنن. یه دارو رسما معلوم شده که به براکسیزم کمک می‌کنه و اون بوسفیرون هست. بوسفیرون خوشبختانه روی دندانسایی مؤثر هست. در اغلب کیس‌ها خوب جواب میده. این بابت اطلاعات عمومی شما. اما با هیپنوتراپی چیکار باید بکنیم؟ باز هم اریکسون اسمش مطرح هست در دندانسایی که اریکسون نوع تلقینی که میداده در کیس‌های دندانسایی عمدتاً به این شکل بوده. یه وظیفه‌ای میداده به ضمیر ناخودآگاه اصطلاح دیگه، منظور واقعاً آنکانشس مایند نیست. منظور اینه که یه قسمتی از روان شخص رو به صورت استعاری مسئول میکنیم که مواظب ساییده نشدن دندان‌ها باشه. یعنی محتوای تلقین که بعد از عمیق کردن هیپنوز به بچه یا بزرگسال فرق نمی‌کنه، در این موضوع بزرگسالان هم این هست که موقعی که دندان‌های تو میخوان رو هم ساییده بشن و این نشون دهنده یه تنشی در درون تو هست، تو از خواب بیدار میشی بدون اینکه لازم باشه بلند شی، متوجه میشی که مغز تو، روان تو داره از تو مواظبت میکنه که تو رو بیدار کرده و با مطمئن شدن به این که ذهن تو، روان تو مواظب تو هست، مجددا به یک خواب شیرین و دلچسب فرو میری. یعنی میخوایم ست کنیم که هر موقع دندانسایی تشدید شد اتوماتیک یه بریری، یه مانعی جلوش از جنس روانشناختی بذاریم.
منتها این را هم در نظر داشته باشید که چون منشأ براکسیزم اضطرابه، اگر ما اضطراب‌های فرد روش کار کنیم، چه دارویی، چه سایکوتراپی‌های دیگه، چه هیپنوتیزمی، در واقع به حل شدن براکسیزم هم می‌انجامه. چون همونطور که گفتم هیچ منشأ دیگری به جز اضطراب برای دندانسایی یافت نشده. اضطراب سر و ته ماجرای ما است. خب در مورد نیل بیتینگ یا ناخن جویدن یا شست مکیدن، انواع اقسام، و هیر پولینگ، مو کندن، مو کشیدن، اینا یه انتیتی هستن. یعنی عاداتی از قبیل کندن مو یا قطع کردن مو از کمرکش مو یا کشیدن مو یا حلقه کردن مو در دست و فشار دادن، اینا همشون میشن هیر پولینگ. و نیل بیتینگ هم یعنی جویدن ناخن که یا به صورت کندن خود ناخن هست یا به صورت گوشت بافت کنار ناخن جویده میشه، معمولا مجروح میشه، معمولا ورم میکنه، معمولا عفونت میکنه و کلی داستان ایجاد میکنه. در مورد همه این انواعی که به نوعی بالا اومدن دست به سمت سر منشأ یه مشکل عادتی اضطرابی هست، مبنای تلقین ما اینه که نذاریم این دست بالا بیاد و اینو میشه با تلقین کردن یک میدان انرژی، یک نیروی جادویی. خب موقعی که کودک و نوجوان هستن مجازیم که از این کلمات تمثیلی اینجوری هم استفاده کنیم. خلاصه یک انرژی قوی که مانع از این میشه که دست برای جویده شدن ناخن یا دست برای کندن موی سر بالا بیاد. منتها موقعی که برای شانه کردن مو یا برای مسواک زدن دست بالا اومده، مانعش نمیشه. در واقع یه جور تفکیکی در مورد اینکه دست برای چه چیزی داره بالا میاد مقرر میکنه. بازم توجه دارید که چون اینا علائم اضطرابی هستند، غیر از این تلقینات که برای این علامت به خصوص هست، ما رو خود اضطراب باید کار کنیم. اگه اضطراب رو سورسش و منشأش رو درست کنیم، علائم غالباً کاهش پیدا. جدیداً در مورد اکسکورییشن چیزایی تو DSM-5 هست، ور رفتن به بدن. بعضی هستن به محض اینکه یه قلمبه‌ای، جوشی، مثلا خراشی چیزی در بدنشون هست، مثلا شدیداً اینو دستکاری میکنن، میکنن و گاهی دیدید صورت بعضیا مثلا به خاطر اکسکورییشن مجروح هست و متخصصین پوست هر کاری میکنن درست نمیشه چون منشأش میزون نیست. در واقع اون تمایل، اون ارج، اون اجباری که وجود داره در درون شخص برای بر رفتن به بدن و کندن مثلا چیزای پوستی و غیره، منشأ اضطرابی داره و باید اضطراب رو ما هدف درمان بگیریم. با رفع اضطراب اینها مرتفع میشه. و تلقین هیپنوتیزمی خاصی در مورد اکسکورییشن من ندیدم، منتها با توجه به نظایرش میشه در مورد این هم که برای داشتن بدن سالم، پوست خوب و غیره مثلا لازم هست که موقعی که یک فعالیت غیر عادی روی پوست انجام میشه، روان تو مواظبت کنه از پوست. میشه چنین تلقینی رو به مریض داد، منتها در اصل باید اضطراب رو به هر ترتیب شده درست. بله، ویل بینگ و حفظ سلامتون و کارا